تسلیم همون قدم اول هست به سوی خدا. تسلیم یعنی این که میخوام این لحظه با خدا آشتی کنم و من پیش قدم میشم. تسلیم یعنی چنگ زدن به ریسمان الهی که در این لحظه برای کمک کردن به من حاضره. لیک مقصود ازل تسلیم توست، ای مسلمان باید از تسلیم جست.